گۆیا لە بەهەشت مشەی فشە و خۆراکە، حۆری و کوڕ و هەنگوین و شەرابی پاکە. بووم تێکە بە یادی کۆنە قەرزان مەیگێڕ، ئەم دەنگی دەهۆڵە تا لە دوور بێت چاکە. لێم بۆتە مەتەڵ بەهەشتە جێگەی حورە، هەنگوین و کەرە و شیر و مەی و کافورە. با ئێمە بەمەی لێرە بەهەشتێ ساز دەین، تا پیاوی هەژار دەگاتە بەغدا دوورە. شوشەی مەیەکەت بۆچی ڕژاندم خوایە، وەک شوشە نەشە و دڵت شکاندم خوایە. مەیخۆرە منم کەچی یەکێتر دەگرێ، بمبورێ لە پەردەدا گەیاندم خوایە. دنیایە لە کەودە بێگوناهێکی نییە، کەس بێ هەڵە نەژیاوە لەسەر ئەم زەویە. من کردە خراپ و تۆش خراپەم توشکەی، جیاوازی لە نێوان من و تۆ خوایە چییە؟ استاد هژار ادیبی برای همه فصول ادب کردی. عبدالرحمن شرفکندی زاده 25 فروردین ماه سال 1300 در مهاباد، متخلص به هژار، نویسنده، مترجم، فرهنگ نویس، واژه شناس، محقق، اسلام شناس، مفسر، فرهنگ نویس و عکاس کرد بود. شخصیت ادبی استاد هژار به نحوی است که می‌طلبد در بخش‌های مختلف و زاویه‌های دید متنوع به بررسی و مطالعه آثار او پرداخته شود. برای نمونه می‌توان گاهی تنها از هژار نویسنده یا هژار مترجم، هژار مفسر و یا هژار تاریخ نویس و یا هژار شاعر نام برد. به گفته اکثر ادیبان دیگر ادب کردی نمونه این چنین به خود نخواهد دید. او چنان با تار و پود ادبیات کردی در هم آمیخته است که نامش از نام ادبیات کردی سوانی است. عبدالرحمن شرفکندی جزء نخستین کسانی بود که در جمعیت تجدید حیات کردستان عضو شد و در بیان محرومیت مردم و بیداد شاهان و حاکمان شعر سرود و تخلص هژار را برگزید. با خود عهد کرد که هیچگاه به خاطر مال و مقام دست به قلم نبرد و جز در راه مبارزه با ظلم و جهل شعر نگوید. اشعار نغز و دلانگیز هژار به زودی به دلها راه یافت و وارد زبان خاص و عام شد. سپس قرار دستگیری او از سوی رژیم شاهنشاهی صادر شد، اما در فرصتی از حبس گریخت و راهی عراق شد. کار طاقت فرسا و سوء تغذیه بیمارش کرد. او در پی فرار از جور حاکمان و درمان بیماری سالهای طولانی را در کردستان عراق، کردستان سوریه، لبنان و حتی روسیه گذراند. سال 1357 در نهایت پس از سالها تلاش و مجاهدت ماموستا هژار به ایران بازگشت و در عظیمه کرج ساکن شد. بار دیگر و برای چندمین بار باز زندگی را از صفر شروع کرد و برای تأمین معاش و گذران زندگی خود و فرزندانش به تکاپو افتاد. در دانشگاه تهران ترجمه کتاب قانون در طب تألیف ابوعلی سینا را به او پیشنهاد کردند. کتابی که در طول هزاران سال هیچ فارسی زبان مسلط به زبان عربی جرأت ترجمه این کتاب را دست ندادند. اما ماموستا هژار ترجمه‌ای بسیار دقیق این مهم را به سرانجام رساندند و همان گونه که خودشان میگویند رمز قلم ابوعلی سینا را کشف کردم. با استاد توانستند آن را در 9 جلد کتاب به زبان فارسی به عنوان یکی از برجسته ترین آثار ترجمه ایران به چاپ برسانند. با تلاشی سخت و خستگی ناپذیر بیشتر ساعات شبانه روز را به تحقیق و تألیف و ترجمه مشغول بود و در سایه این کار پیگیر آثار ارزشمند و کم نظیری را در زمینه‌های مختلف علمی، ادبی و فرهنگی از خود به یادگار گذاشت که از جمله آنها ترجمه قرآن کریم به زبان کردی، ترجمه رباعیات خیام به کردی، ترجمه مموزین احمد خانی از کرمانجی به مکریانی،
ترجمه فرهنگ عمیق به کردی، شرح و تفسیر دیوان ملای جزیری، تألیف تاریخ اردلان، تاریخ سلیمانیه یا مژوی سلیمانی و کتاب‌های دیگری همچون آلاکوک، خود زندگی با نام چشتی مجور، دیوان شعری بو کردستان، دیوانی هژار، جمع‌آوری و چاپ اشعار شاعرانی چون شامی کرمانشانی از گنجینه ارزشمند ایشان به شمار می‌روند. کار مداوم بیخوابی شمع زندگی این ادیب برجسته را به سوی خاموشی برد تا آنکه سرانجام در روز پنجشنبه 2 اسفند ماه سال 1369 جان پاکش به جوار یار شتافت و با حضور دوستدارانش در مقبره الشعراء مهاباد در کنار دوست و همرزم دیرینش مامۆستا هێمنی مکریانی آرام گرفت. دەستکاری خدایە خۆم و ئاکاریشم بۆ هەرچی دەچم لە دەستی ئەو داڕیشم هیچ کارێ بەدەست خۆم نییە هەرچی دەیکەم ئەو پێمی دەکا هێشتا گوناهباریشم. بە خوێندنەوە کراوە فرچک گیانم زانستە مژیم و بۆتە ئاو و نانم 72 ساڵە بیر دەکەم دەخوێنم وا تازە دەزانم چ لە هیچ نازانم. زۆر کۆڵکە مەلا و شێخ هەیە ڕێدەگرن لێم لایەن هەڵەیە لە ژینی خۆشم بدوێم خزمینە نەزانین چ بەڵایەکی زلە هاتوومە جیهان دەبێ نەزانم من کێم.